mangiamo, come dato c'è il resto del giorno. آقای سالی همونجور که گفتم مالک باغ نیست و یک باغبان تخصصهای خوبی هم تو زمینه باغبانی داره، اما از وقتی که مقداد اومد اینجا، یعنی شاید بگم
Zobacz, mroźny. Skawialec, no co wyważą. Yermo ama daha çok şey bıraksa da öyle. Şöyle biraz doğrudan gel hoş görüyoruz.
قشنگی. ماشیا سلام سلام چی اومد ما مراسم به طول کشید تا الان من دست درنک سلامتی خود کم کم می‌بینید که دارن می‌رید تازه بود چون تازهش برو چه خبر؟ چه خبرید؟ سلامتی سلام بر بینندگان عزیز، وقتتون بخیر شادی. ما می لباس عوض کنم دستتون به شروع خیلی خسته هم بودیم بس که نشستیم و سر پا چطوری دستان بفرم متشکر چه خبر؟ چه خبر نمیرم؟ سلامتی ما از همون موقع که رنگ تا الان واقعا خیلی آدم یه جا ثابت بمونه خسته کننده مش صفابی هم صفا هم نشستن هم سیر مثلا هوا هنجرمه هوا هم گرمی مقدار برق هم قطعی همیران رفتم آن دست در نکنه زحمت کشید کامرم سراغ نماز بخونده میرم شدم دست در نکنه شکل آنها خیلی زحمت کشید
بیرون دیدم خیلی کار کردی رابطه ایران خیلی زیاد چون باد و خار و خاشاک و برگ درخت نیتون ضروریزه هر روز خطا خسته نکنی برگ درخت بسیار مهم نیست یک شاعر مردم همیشه نباید نه خب فرزان هم درست روزی باید هر روز جارو کنی میزن آمو تو هم نباید خب دست در نکنه نه هر کافیه اگر مهمون چیزی اون آبسه بیاره میشه مامون بازم خود hava çıktı abi. Sonra da ne falan ki? Daha ev dünyası rastlayın. Mahkemaçı? Ne rastlanır ki bir şey esra. Mahkemaçı. Yaklaşmış 3 tane görmem de aslında. Mahkemaçı. Bu sahilde tamam mı? Hayır, komşum. Suçlan orada bir ha öyle yerde.
Schon ja, das ist ein Arsch. Ben aşpargı sardım. وقتی اون ما چیزی بقتی و اوتان که اوتان گرمه نه؟ هوا چه داره؟ اولا بیرم. تفنگ داره خیلی که او خواهی سواشو بساره تامو چند تا بیرونیا که پیامدانه من مجدد سلام از میکنم خدمت بینندگان عزیز که برای ما واقعا یک مرهم به یک دوست واقعی هستن و پیشنهادات و انتقاداتشون واقعا برای ما قابل یعنی ستایش. چرا؟ چون هیچ جای دنیا هیچ شخصی یا هیچ گروهی یا هیچ بنایی یا هیچ بالاخره هر چیزی که بخوای حساب کنی یک سری معایب داره و اینکه معایب ما رو واقعا دارید به ما گوشزد میکنید بسیار خرسندیم و از راه دور دستتون را میبوسیم. یه سری به هر حال پیشنهادها دارید، اونها هم برای ما واقعا قابل احترام هستن. من هر وقت میکنم یک سری به این کامنت ها میذارم و کامنت هایی که برای ما گذاشتید رو میخونم. بعضیشون واقعا نوشتن مهندس من ناامیدم چون هیچ کاری نمیکنه. صالحی این خانواده را نابود خواهد کرد. او را سر یک کار دیگر بگذارید. او فقط اینجا خوابیده و هیچ کاری نمیکند. خب من واقعا منبع ما کامنت گذاشته که آیا صالحی مالک پارک است؟ منظورشون باغه. من اینجا توضیح دادم خدمتتون که صالحی نه مالک باغ نیست و به جز یک کارگر باغبان چیز دیگه ای هم کار دیگه هم انجام نمیده. دست درد نکنه کارمون خیلی زحمت کشیدیم. بفهم جای بینندگان واقعا خالیه. انشالله که یه روزی پیش بیاد که شماها تشریف بیارید اینجا، ما خدمتتون برسیم و یک پذیرایی دوستانه در خدمتتون باشیم. یکی دیگه از کامنت هایی که برای ما گذاشتن
بعد نگاه کنیم نوشته که مهندس به احترام مشترکین به ضوابطی که صالحی به مرداد زد را نگاه کنیم. حالا مثل که توی من واقعا ندیدم اون قسمت از فیلمی که میگن، یعنی فیلم مرداد را اصلا من ندیدم که این قسمتی که میگن باید برم بررسی کنم، یه وقتی بذارم و ببینم که موضوع چی بوده و چرا آقای صالحی این کار میکنه. نوشته که عصر بخیر مهندس و همسر، خدا هر دوی شما رو حفظ کنم. ممنونم از بزرگواری شما. خب الان رو کامل زیاده بخوام بخونم خیلی وقتتون رو میگیره، ولی خودم میکنم انشاءالله هی جوابشون با کمزور میدم، براشون قلب براشون میفرستم و امیدوارم که انشاءالله بتونم اونجوری که باید و شاید و از شما میخواید را اجرا کنم. بیشتر این دغدغه ما الان تو خونه هیچ مشکلی واقعا نداره. من بیرون که میرم وقتی برمیگردم خونه یعنی یک اعصاب راحت، ریلکس و واقعا آرامش تمام اینجا. من تو خونه وقتی میام و با پرانه اینجا میشینیم صحبت میکنیم یک آرامش تمام واقعا میکنم زندگی. مسئله ای که ما رو واقعا ناراحت کرده علل خصوص شما بینندگان عزیز را بحث آقای صالحیه. آقای صالحی همونجوری که گفتم مالک باغ نیست و یک باغبان تخصصهای خوبی هم تو زمینه باغبانی داره، اما از وقتی که مرداد اومد اینجا، یعنی شاید بگم یکی 2 ماه 3 ماه اینجا بود، اون موقع خوب بود. از زمانی که فهمید من قصدم اینه که این ملک را به نام مرداد بخشش را انتقال بدم، ایشون واقعا شروع به حسادت کرد و یه جورایی انتظار اینو داشت که من مثلا یه بخش از این باغ هم با آقای صالحی خب زندگی داره، حالا شاید هم در اونقدر مرفه و در حد خیلی نرمال چیزم نباشه، اما خب به هر حال در اون حدی هست که خانومش و اینا زندگی آرامی داشته باشن. به هر حال کم و زیاد ما هم حقوق شدش میدیم، هم کمک‌های ناچیزی بالاخره بهش میکنیم. اما از وقتی که فهمید این موضوعات دیگه حسادتش نسبت به مرداد شروع شد، چون بحثی بود که با مادر مرداد، حالا خدا میدونه، ولی خب اینجوری که مشخص بود یه جایی انگار تبانی کرده بود و مادر مرداد رو اونجایی که دیگر هم دادن پیداش نیست و از این با ما خیالمون راحت شد. حالا خودش اومده دوباره باز همون موضوعات ها رو در پیش میگیره. ولی خب من قول دادم به بینندگان که زندگی سالم و خوبی برای مرداد درست کنم و از طرفی هم مرداد رو باید یک کار فنی، حالا یا اگه دوست داشته باشم تو زمینه همین کار پیمانکاری و ساخت سازی که من خودم انجام میدم، پروژه‌های متعددی هم دارم، تونست که اونا را به عنوان سرپرست کارگاه و مدیریت کارش را به عهده بگیره، خب به هر حال علاقه داشته باشه خوب براش و میتونه انجام بده. من میتونم بیشتر میدون بهش بدم، بیشتر توجیهش کنم، با توجه به اینکه خودش هم فوق‌العاده از نظر هوش و حواس و دقت بالایی داره، سریع و قوی میتونه کار رو واقعا جذب کنه، میتونه سریع یاد بگیره. از اونم میتونم کمکش کنم که یکی دو تا پروژه رو اگه خاص خودش اصلا سودش رو برای خودش بخواد جمع آوری کنه، منم کمکش میکنم، مسائلش رو براش میبرم که پول مسائله رو از سود خود همون پروژه پرداخت کنه. یعنی خب چون ما اکثر کارهایی که انجام میدیم و به هر حال یه بخشش هزینه میشه، یه بخش دیگه سوده. هزینه رو خب ما معمولاً از دل خود همون کار یا همون پروژه در میاریم. و موضوع بعدی هم اینی که
سالی را حالا خیلی دوستان و بینندگان میگن که آقا جای دیگه ببری سر کار که مزاحم خانواده مرداد و لیلا نشه. خب خیلی من قصدم این بود، اما کاری که سالی بخواد جای دیگه پروژه دیگه را برا من به چرخونه نیست و احتمالی که اونجا خطری هم براش پیش بیاد از کار ما یا یه جور هستش که خب سرکار با برق و برابر و آسانسور و مسائل ارتفاع و داربست و این جورها و ایشون توانایی اون کار رو نداره. پیرامید یه آبیاری یا تجربانی چیه با انجامه. خب به همین خاطر چون سنش بالایه با این بس که بقیه میتره این کار قبول نکنه اصلا. خب من به همین خاطر دارم توضیح که بله واقعا این کار شدنی نیست، ایشون واقعا توانایی این کار نداره. از طرف دیگه خب معمولا بخشی از تعدادی از این بینندگان عزیز قطعاً با قانون کار اداره کشور ما آگاهی دارن که یک کارگری که سر کار میبره، یعنی از طرف اداره کار معرفی میشه و کار ایشون رو شما داری و کار تمام نشده، اینا باید تا آخرین مرحله‌ای که میتونه کار کنه و توانایی داشته باشه میتونه کار، یعنی باید کارشو ننظم کارشو باید ادامه بده. اما باشه. الو سلام، خوبی؟ یه 10 دقیقه بزنید زمان خدمت اشکال نداره؟ شرمنده باشه. خداحافظ. قانون کار ما این این اجازه رو نمیده تا زمانی که ما کار داریم و یک کارگری که مشغول به کار هست و کارش رو داره انجام میده و هیچ نقصی تو زمینه کاریش نداشته باشه، ما برای ما محدود نیست اخراجش کنیم. بعضی که ما بخوایم برای اداره کار توضیح بدیم که این موضوع جنگی و جدالی و ایجاد مزاحمت مثلا برای اون به فرض شخصی که ما اونجا براش خونه ساختیم یا داریم بگیم اینا، اونم خب بحثش میره تو بحث مراجع قضایی، باید شکایت بشه، برن بازجویی بشه، یه سری موضوعات. این از نظر اداره کار واقعا سخته. حالا منم باز هی دارم یه کاری میکنم که ببینم میشه یه جوری از اینجا ردش کنیم، از اینجا بره جای دیگه مشغول کار بشه، حالا برای شخص دیگه ای که حداقل یه باغبانی چیزی انجام بده یا نه کسی کارشو داشته باشه مراجعه کنیم. ولی واقعا از این که ما بخوایم اخراجش بکنیم از نظر قوانین اداره کار کشور ما این یکم سخت. اما خب بعضی وقتا یه جورایی خودش قاطی خیلی مسائل میکنه. مثلا من همین دو قبلی رفتیم اونجا بحث کولر مرداد بود که من زنگ زد گفت بیا برام یه اندازه بزن. حالا ما رفتیم اونجا متر برداشتیم، من با یه ژستی برا ما که داری چیکار میکنیم چیکار کنیم فلان، که منم واقعا ناراحت شدم و بهش برگشتم و دیگه از این بعد من خودمم واقعا با جدیت تمام میرم تو کارش و نمیذارم که پایش رو فراتر از اون حق و حریمی که داره پا دراز بردارم. و من خیلی حرمت موی سفیدش رو داشتم، سن بالاش رو داشتم، چند سالی که برامون کار کرده بود بالاخره با هم اونجا کار کردم. خوب بود اون موقع، واقعا فوق‌العاده بود. این حرمت ها رو ما نگه می‌داریم، نگه داشتیم، اما متاسفانه یه کمی داره پاشو از حریم خودش درازتر میکنه که اینم برای ما واقعا قابل قبول نیست. و منم به مرداد گفتم از این گوش بشنو، از گوش دیگر خارج کن. نکار مادر مردادش باشی گو این اذیت کن شاد سنزای الله اعلم، ما که ندیدیم نمیتونم
قطع بیقین بگم که این کار اونه، ولی خیلی هم بقول شما بعید نیست. از این آدم از این آدم دو پا هر کاری برمیاد، فقط یک مقداری باید اون وجدان درونی انسان بیدار بشه تا بتونه شخص را متقاعد کنه که راه درست و راه صحیح و راه سالم رو انتخاب کنه. بعضی از بینندگان عزیزم برای ما کامنت گذاشتن که یعنی میگه صالحی از مهربانی شما سوء استفاده میکنه و خودش را صاحب ملک میداند. آیا این برنامه جدی برای تغییر نشور یا حتی اخراجش دارید؟ برنامه برای کار؟ خب ببین، من واقعا اصلا من نه تنها من، اونایی که واقعا خودشون بشناسن، این مال و اموال این مال شخص نیست. جمله هستش که میگن این ملک مالی کیه، این زمین مالی کیه. این زمین در واقع میگن آقا مال آقای فلانی. نه، به نظر من ما مال این زمین، چون ما زمانی که میمیریم ما میشیم میراث زمین، یعنی ما میشیم مال زمین. زمین مال ما نیست، ما مال زمین. این مال اموال هایی که دست انسان ها هست، اینها همه چیزهایی هستن که به صورت امانت دست انسان و این امانت رو هم باید خوب از مواظبت کنیم و به خوبی ازش استفاده بکنیم، بگید دیگران هم استفاده بکنن. و نقشی برای اخراجش، خب اخراجش هم که تو سوال قبلی خدمتتون توضیح دادم. میگه نظر شما درباره رفتارهای صالحی با مرصاد کوچولو چیست؟ بینندگان نگران تاثیر این محیط پرتنش روی این کودک هستن. خب همین موضوع من چندین بار اونجا اعلام کردم که خط قرمز من این کودکه. اگه کسی بخواد اینو از به قول معروف نادیده بگیره و بخواد بی اهمیتی بکنه، حتی مرداد، حتی لیلا، برای من واقعا قابل قبول نیست و با جدیت تمام با اونها برخورد میکنم. چرا؟ چون این کودک الان یک مغز سفید داره و راحت همه چیز رو توی اون کاغذ سفید حک میکنه. یعنی این خاطرات براش همیشه میمونه. اگر خوبی باشه خوبیش ضبط میشه، اگه بدی باشه بدی. پس این موضوع هم واقعا بعضی از مخاطبین هم منفعل بودن مرداد انتقاد دارن، یعنی نسبت به منفعل بودن مرداد انتقاد دارن که مرداد باید جدی‌تر باشه و این صداقت و سادگیش رو که داره صالحی ازش استفاده میکنه، سوء استفاده میکنه را کنار بذاره. که من بارها هم این موضوع را خدمت مردادم توضیح دادم که گفتم تا حد امکان اصلا گوش نگیر به حرفاش، بی اهمیتی کن بهش و هر چی میخواد بگی مقداری که گفت خسته میشه و بعدم وای میسه. از طرفی هم همه راز زندگی تو اصلا به هیچ کس نگو، حتی گفتم برای منم نگو، چون راز زندگی هر شخص باید تو دل خودش محفوظ بمونه. یه روزی امکان داره که این راز یه جایی فاش بشه. که الان مرداد صاف همه چیز داری کرده، اینقدر ساده و ساده هست که همه چیز داری کفته هستیم که بهش گفتن دیگه انگار عملی میکنه. بعد یه سوال دیگه هم فرستادن در مورد شما پروانه خانم. میگه پروانه خانم همیشه آرام و متین هستن. نظر واقعیشان درباره وضعیت اتفاق و حضور همزمان صالحی و خانواده مرداد چیست؟ آیا ایشان هم خسته شدن؟ از شما پرسیده. حالا نظر شما خودتون. میگه نظرتون در مورد که صالحی و مرداد همزمان تو واقعا شما خسته شدی؟ هم دوست داری اونجا بمونه؟ چی کار باید بکنی؟ دوست دارم با هم خوب با هم زندگی کنه و ادامه سازه. اما صالحی نمیتونه بیه. ما اگر همون روز اولی جوری
و کلا تشخیص دادیم که یه باید مرداد اصلا بودیم جای ده. حالا اگه دیدیم واقعا حالا اینم بین خودمون میمونه این ولی قول حتمی نمیخوام بدم اینم به مردادم نمیگم یکی واقعا دیدیم که خیلی اوضاعشون چیز بود و نتونستن واقعا دیگه با هم کنار بیان و خسته کننده بود حالا مرداد یه مدت میاریم خونهایی که میسازیم در توی یکی از خونه ها حالا آماده که شد ببینیم سالی چی واکنش نشون میده ولی سالی فکرش اینه که اگر من مرداد رو حتی ببرم جای دیگه اینجا هم نیارم جای دیگه هم ببرمش فکر میکنه من اون خونه رو میدم دست سالی که اصلا این کارو من نمیکنم به سالی هم گفتم که باید اتاق شما همینه میخوای بایسی میخوای سالی من شب نداشت زندگی داشت خاطرم جوانی شیسونه پوشه بیمشه مرداد رو مادرش از زمین و مولش همه چیز بیرونشه ایران مرا بیمون که متزنجان هم صاحب زمین چه شده این وقتی سو خدا به خاطر ایزن و بچه و دد زایدن نرو هم یک کاری داشته بود یا کمش مو بس شی دیمش لا ادونس آقای سالی ویکتوریه اصلا میباریم شده مرداد لیلا تنها چیزی که واقعا من شیفته خودشون کردن یعنی خیلی از آدمای فقیری هستن شاید تو کانالای یوتیوب هم من بعضیشون معرفی کردم و بعضیشون هم سرکشی کردم بعضیشون هم دیدم ولی در حد همون خودشون کمک کردم مرداد را که خیلی باها بهش دادم و خیلی واقعا یعنی هم گفتم با عنوان پسر خودم قبولش کردم گزینه‌ای که من واقعا شیفته این کار کرد این بود که این بچه را رفتم فرزنده را بکنم و به قدری هم با این بچه خیلی با بچه خوبه خوش رفتاری میکنن که از یک پدر مادر واقعی هم حتی بیشتر من دیدم واقعا اینهایی که این دو نفر آدمی که با دست خالی اومدن و این بچه را اینقدر بهش محبت و قبولش کردن و حاضرن لقمه تو دهن خودشون بزنن این بچه گفتم یعنی اینا الگو نیستن برای من که من بعضی من چندین برابر مرداد خوبه حداقل حالا که اون این بزرگ رو در حق اون بچه کرد منم بیایم یک کار کوچیکی برای این خانواده بکنم من نیتم این به همین هم هست اصلا هم نیست که بخوام تبدیل حالا بفهم دوستان واقعا جاتون خالیه در بابت میلاد هم واقعا سرد و خیلی خنک و خیلی و منم واقعا قصد سخنرانی نداشتم قصد ایجاد مزاحمت وقت رو بگیرم واقعا نداشتم نیتم هم این بود که واقعا واقعیت‌ها رو خدمتتون عرض کنم و سرتون هم درد آوردم شما رو به خدای بزرگ میسپارم انشالله که زنده باشیم و ویدیوی قبلی که خدمتتون هم دادم در ویدیوی بعدی هم انشالله بتونیم خدمتتون باشیم ما خوبیم من خوب سرتون روشن خب همه بینندگان عزیز به خدای بزرگ میسپارم تا ویدیوی بعدی انشالله خدا نگهدارتون